السلام علیکم. تو خینی بوزه چی خوب کلاده جان شده ده تاکی را یخ نکنه. وانا چی مخره بوز؟ وانا پوستای خستگه پیدا کده، پوستای خستگه مخره. ای بوز از توی ساتی نونو؟ نه. ها نونو؟ نه. از کیا؟ از کی است ای بوز؟ ها؟ ماشین نبوده. ها چی گفتی؟ ماشین نبوده. ما نوردم ای بوز از توی؟ نه. ای بوز خو مگه ما این زی نونو هستم. ها؟ یه نه ما اشی پرسان کدوم. بوز گفت ما این زی نونو هستم. یا این حالی گفت. گردن چیه؟ بوز گفت که خونده از ما یعنی نونو هستا. نه توی گردن تو هستی خوندهشی نه؟ ها او نونو. خدا تای گردن چی چیزا؟ ها؟ تو نیستی خوندهشی؟ ها؟ نه درم خستک خورده رهیه پوستی خستگی بوز. این چوچه بوزه خدا خبر نانی ازی بابی ازی کجایه ایرتنا ایلا کده اینجی. اوه ای تای گردن ازی؟ ایت خبر نیم یا رو چیه؟ دانه بور شده چیه تای گردن ازی؟ نسل ازی بوزمونم نسته توخ ین